سلام، امروز میخوایم یه غذای خیلی ساده و خوشمزه گیلانی درست کنیم به اسم پنیر برشته. بعضیا بهش پنیر برشته هم میگن. خیلی غذای خوشمزه، هم میتونید به عنوان صبحونه با نون میل بکنید مثل املت. اگر هم دوست داشته باشید میتونید با برنج برای نهار و شام بخوریم. خیلی غذای ساده و خوشمزه. بریم که بهتون نشون بدم چجوری درست کنیم. مواد اولیه برای درست کردن پنیر برشته: پنیر میتونید از پنیر لیغوان یا پنیر فتا یا پنیر بلغاری استفاده کنین. یکم کره داریم برای سرخ کردن پنیر، زردچوبه، شیوید، تخم مرغ و یکم هم فلفل. خب درست کردنش خیلی ساده است. یه مایتابه میذارین روی گاز، زیرش رو روشن میکنین که داغ بشه. بعد یکم کره توش آب میکنیم. بعدم پنیر رو میتونید با دست خوردش بکنین یا با رنده. زیر مایتابه هم حالا ملایم باشه، زیرش رو خیلی زیاد نکنید. یه 2-3 دقیقه که پنیر توی مایتابه مون، بهش شیوید و زردچوبه رو اضافه میکنیم. یه همه کوچیک میزنیم و بعد تخم مرغ رو بهش اضافه میکنیم. یکم فلفل بهش اضافه میکنیم. پنیر برشتمون آماده است. خب غذامون آماده است. اومدیم که با روشا با همدیگه امتحانش بکنیم. اگه دوست داشته باشید میتونید توی پنیر برشته‌تون یکم سیر هم بزنید. با سیر هم خوشمزه میشه. سیر هم همزمان با پنیر میتونید رنده بکنید و بهش اضافه بکنید. هر پنیری هم که در دسترستون بود میتونید استفاده کنید. یه زیتون پرورده خیلی خوشمزه هم درست کردم. دستورش رو توی لینک دیسکریپشن پایین میذارم. اگه دوست داشتید درست کنید. خیلی خوشمزه است. با برنج هم میخوای؟ کم با برنج امتحان کن. عالی. روشا این غذا رو تا حالا امتحان نکرده بود. اولین بارشه که توی عمرش این غذا رو میخوره. چطور بود؟ عالی بود. دوست داشتی؟ امیدوارم که این غذا رو درست کنید، از خوردنش لذت ببرید. غذای خیلی ساده و گیاهی خوشمزه ایه. همونطور هم که دیدین ظرف 3-4 دقیقه درست میشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو با دوستان و فامیلتون شیر کنید. کامنت برامون بذارین، خیلی خوشحال میشیم. تا هفته بعد، خداحافظ.